آموزش حق بنیادی هر انسان است. حقی که نباید به سن، جنسیت و شرایط سیاسی محدود شود. امروز اما بیش از 2.5 میلیون دختر در افغانستان از حق آموزش محرومند. دخترانی که رویاهایشان پشت درهای بسته مدارس متوقف شده است. در این برنامه می‌خواهیم از زبان کسانی بشنویم که این واقعیت را زندگی کرده و کسانی که برای این واقعیت دادخواهی می‌کنند. سلام، وقت شما بخیر. به برنامه زنان علیه آپارتاید از دفاع خوش آمدید. مهمانان من در این برنامه بانو نیلوفر ایوبی فعال حقوق زن، بانو ادیسه دانش آموز بازمانده از تحصیل و بانو فاطمه امیری دانش آموز را با خود داریم. در این برنامه در مورد حق آموزش بحث می‌کنیم. در قرن 21 جایی که آموزش یکی از بنیادی ترین حقوق بشر است، اما در افغانستان میلیون ها دختر از این حق محروم مانده اند. از آگوست 2021 با بازگشت طالبان، محدودیت‌های گسترده بر آموزش زنان و دختران اعمال شده است که این محدودیت‌ها شامل ممنوعیت تحصیل دختران بالاتر از صنف ششم، ممنوعیت دسترسی زنان به دانشگاه‌های دولتی و خصوصی، ممنوعیت تحصیل زنان در رشته‌های طب و صحت، ممنوعیت استفاده زنان از بورس‌های تحصیلی خارجی و ممنوعیت حضور دختران در کورس‌ها و مراکز آموزش زبان و مهارت. امروز بیش از 2.5 میلیون دختران از تحصیل باز مانده‌اند و تنها در یک سال گذشته 400,000 نفر دیگر به این تعداد اضافه شده است. این محدودیت‌ها نه تنها مانع یادگیری شده اند، بلکه تهدید جدی برای سلامت روان و آینده دختران نیز میباشد. بسیاری از آنان با ناامیدی، اضطراب و فشارهای روانی روبرو شده و در برخی موارد پیش از فرصت آموختن مجبور به ازدواج اجباری می شوند. محرومیت از آموزش نه تنها زندگی فردی دختران را تحت تاثیر قرار می دهد، بلکه آینده نسل‌های بعدی را نیز در سایه بیسوادی و نابرابری قرار می دهد. این فقط یک بحران انسانی نیست، بلکه این آپارتاید جنسیتی هست. سیستمی که بر پایه جنسیت دختران افغانستان را از ابتدایی ترین حق انسانیشان، یعنی حق آموختن، محروم کرده است. میخوایم با حدیثه جان شروع کنم. تشکر از اینکه دعوت ما را پذیرفتی حدیثه جان. میخوایم بپرسم اولین روزی که متوجه شدی دیگه نمیتونی به مکتب بری و چی به خودت گذشت؟ صنف چندم بودی که دیگه نتونستی به مکتب بری؟ سلام. من یک دختر دانش آموز هستم و زمانی که طالبا به قدرت رسیدن من در صنف ششم مکتب بودم. آن روز که به اولین بار شنیدم که دیگه دختران اجازه ندارن به مکتب برن، باورم اصلا نمیشد. فکر میکردم شاید این موضوع موقت باشه، تنها شاید چند روز یا چند هفته باشه و دوباره همه چی به حالت عادی برگرده. اما وقت گذشت و روزها به هفته ها و ماه ها تبدیل شد و تازه فهمیدم که واقعا قرار است این ممنوعیت ادامه داشته باشه. خب وقتی که این خبر را شنیدم حس کردم دنیا روی سر من خراب و تاریک شد. چرا؟ چون مکتب به من فقط یک جای درس خواندن نبود، بلکه جایی بود که آرزوهای من در اون می ساختم. جایی بود که هر روز به آینده نزدیکتر می شدم. در مکتب همصنفی های ما داشتم. معلما یا استادایی را داشتم که انگیزه به من میدادند و حس میکردم که قدم به قدم به هدفهایم نزدیک میشوم. خب حالا که این فرصت از ما گرفته شد، حس میکنم که یک بخش مهم از وجودم هم از ما گرفته شد. من نمیتونستم چطور باید شکست را قبول کنم، چرا که تحصیل برای من یعنی امید، یعنی داشتن یک زندگی بهتر، یعنی که بتونم به خانواده و جامعه مفید باشم. وقتی که مکتب بسته شد من فکر کردم روزهای من هم بی‌معنا شد. قبلا صبح وقت که بیدار می شدم می دانستم که من باید کالای مکتب ما بپوشم، کتاب و کتابچه ما جمع کنم
و با شوق و هیجان به طرف مکتب روان شوم. هر روز یک چیز تازه و جدید یاد می گرفتم. گاهی سوال می کردم یا گاهی نوشته می کردم در روی تخته. اما حالا وقتی که صبح میشه فقط سقف اتاق من نگاه میکنم و نمیدانم که روزم را با چی شروع کنم. نه مکتبی است، نه کورسی است، نه علمی است، نه دانشی است. اکثر وقت در خانه هستم، به مادرم کمک میکنم، ظرفا را میشویم، اتاقها را جمع میکنم، از خواهر و برادر کوچکم مواظبت میکنم. گاهی اوقات اگر اینترنت و برق باشه ویدیوهای آموزشی میبینم و گاهی اوقات کتابچه‌های قدیمی را مرور میکنم. اما آن حس واقعی مکتب رفتن و انگیزه‌ای که صنف به آدم میداد طبیعی است که هیچ چیز جایش را گرفتن نمیتواند. درست. تشکر بسیار زیاد. بانو ایوبی، مورد را که حدیثه جان برش اشاره کردن به یک نوع هزاران دختر و صدها دختر در افغانستان را تجربه میکنن و برش میگن محروم سازی سیستماتیک زنان از جامعه. فکر میکنین که این از دیدگاه حقوق بشری محروم سازی سیستماتیک دختران از آموزش چقدر میتونه برای نقص های را ایجاد کنه برای کرامت انسانی زن و برای از دید حقوق بشری چقدر میتونه که تاثیر منفی داشته باشه؟ سلام به شما مرجان و یک سلام خاص برای مریم جان خواهر عزیزم که در داخل افغانستان است و واقعا هر جمله و کلمه را که میگم ما با عمق وجود رو درک میکنم به خاطر از که تجربه دوره اول طالبا را داشتیم و خوب میفهمم که از چی وضعیت و چی شرایط مریم جان و هزاران دختر و میلیون ها دختر دیگه در افغانستان فعلا عبور میکنن. و اگر برگردیم به بعد، نه تنها به بعد، مثلا شما اگر به قوانین جهانی ببینین، حتی در قوانین انسانی و بشری فعلا کاری که در افغانستان تحت حاکمیت طالبان جریان داره حذف سیستماتیک زنان و دختران از فضاهای عمومی است و گرفتن ابتدایی ترین حق از زنان و دختران که ما حق تعلیم و تحصیل و یادگیری است که نه تنها در کنوانسیون بین المللی و در اعلامیه های بین المللی ای برای از تبعیض جنسیتی که ما همو مبارزه که فعلا جریان داریم که با آپارتاید جنسیتی تبدیلش کنیم صورت میگیره. حتی اگر شما برگردین به قوانین اسلامی هم طالبا حتی با همو هم پایبند نیستن به خاطر ازی که در اسلام اولین کلمه که نازل شده میگه که اقرا بخوان و علم بر زن و مرد فرض است و اگر کسی که مسلمان واقعی است را باید درک کنه. ولی طالبا متاسفانه نه به قوانین بین المللی و نه حتی با مو شریعتی که ادعایش دارن که اینا تکیه‌دارش هستن به همو هم پایبند نیستن. درست. و فکر میکنین که پیامد این ممنوعیت ها در بلند مدت میتونه چقدر پیامد منفی داشته باشه از دید اجتماعی، از دید اقتصادی برای کشور، بدون از اینکه مثلا طبیعتا یک مجموعه کلان از این نسل زنا تشکیل میده؟ ببینین اینا رسما یک خلای چه رقم براتون بگویم خلای نسلی دارن ایجاد میکنن. وقتی شما یک نسل از درس محروم میکنین و 4 سال است که زنان از تمام فضاها به شمول از حق تحصیل محروم هستی، به این معنی است که ما یک نسل به طور سیستماتیک داریم به طرف جهل روان میکنیم و جدا از مسائل که شما مثلا نه تنهایی که یک نسل از سواد، از دانش و از انسانیت اونا رو شما محروم میکنین، در کنارش پیامدهای مخربی که در یک جامعه داره. ببینین یک زن با سواد، یک دختر با سواد برابر یک مرد برای جامعه کانتریبیوت میکنه. شما یک مادر با سواد در خانه باعث ازی میشه که یک خانواده، یک کانون با سواد ایجاد شود. در کنار ازی شما 50% نیمی از نفوس جامعه را به سمت جهل و نادانی روانه میکنین و تمامی ازی فقط به این خاطر است که طالبا یا امو حکومت مرد سالار از اینا پابرجا باشه و زنها را فقط به یک ابزار در داخل خانه ها و 4 دیواری ها محدود کنن. و
وقتی شما به بار روانی از این فکر کنین که چقدر بر روح و روان جامعه و حتی به اقتصاد در جامعه ای ضربه میرسانه، من فکر میکنم این جبران ناپذیر است و هر روزی که زنان و دختران از تحصیل محروم میشن، هر روز یک روز به این روزا اضافه میشه، این به این معنی است که افغانستان از هر لحاظ بسیار ضرر کرده و جبران از خساره بر ما و شما بسیار سنگین خواهد بود. بسیار زیاد تشکر. بانو امیری، میخوام از شما بپرسم با توجه به تجربه شخصی که از تحصیل در یک منطقه ناامن دارین، بزرگترین موانع برای دختران چی میتونه باشه؟ خب جواب سوال شما خیلی واضح هسته که بزرگترین مانع آموزشی برای دخترها و زنان افغانستان امروزه چی هسته؟ او درای بسته مکاتب، درای بسته دانشگاه و تمام مراکز آموزشی برای دختران و زنان افغانستان هست. یک موضوع خیلی واضح هسته که از این قدم مانع بزرگتری وجود نداره. این یک گپ واضح است که دلایل متفاوت زیادی وجود داره، ولی اصلی ترین و مهمترین دلیل همین است که بسته بودن تمام درهای آموزشی برای دختران است. قطعاً که دلایل زیادی مثل نبودن مواد کافی او در صورتی هست که درهای مکاتب و دانشگاه حداقل باز باشه. او یک موضوعات مشکلات وجود داشت که قبل از بسته بودن دانشگاه یا مکاتب بود، ولی حال اصلی ترین و مهمترین یا مشکل ترین موضوعی که حال وجود داره همین بسته بودن مکاتب و دانشگاه به طور کلی هست. درست. حدیثه جان، امیر رقمی که بانو ایوبی گفتن محروم ساختن زنا از تحصیل به این معنی است که نیم جامعه از یک نیروی آگاه متخصص محروم میشه و یک ضربه کلان برای کشور میتونه بزنه. میخوایم از خودت بپرسم، با همسنفیایت که به تماس هستی، حتما دخترایی که برای امید و انگیزه برای آیندهشان داشتن، برای کشورشان داشتن، چقدر با سنفیایت در این مورد گپ میزنی و چقدر میتونی هنوز او روحیه را در بین او دخترها ببینی، هنوز او انگیزه در بینشان هست که تلاش کنن و هنوز هم رای را پیدا کنن برای یاد گرفتن؟ خب وقتی که امروزشان تماس میگیرم، همیشه قصه های ما درباره مکتب و دانش است. همیشه هم از مکتب یاد میکنن، من هم از مکتب یاد میکنم و تا جایی که امروزشان صحبت میکنم کدام انگیزه و امید به آینده ندارن. این درد تنها درد او نیست، بلکه درد تمام دختران افغان است که این درد میکشن و تا جایی که میبینم هیچ انگیزه و امیدی به آینده ایشان ندارن. بانو ایوبی، چطور میتونیم اینمی انگیزه و امید به دخترها در افغانستان ببریم؟ من فکر میکنم که زنده نگه داشتن امید بر زنان و دختران افغانستان با وجودی که در شرایط خیلی دشوار است، اما همین مکاتب آنلاینی که فعلا نهادهای مختلف به شمول نهاد دفاع رویش کار دارن، مواد تعلیمی که به دسترس دختران قرار میگیره و ای که همچنان مبارزات خستگی ناپذیر زنان که این طرف مرزها هستن و دسترسی به جهان دارن، من فکر میکنم خودش یک انگیزه است برای زنان و دختران افغانستان. من خودم روزانه شاید با گروه های مختلف در داخل افغانستان با دخترها در تماس هستم و فعلا برای از اونها یگانه امید و آرزو اینمی است که حداقل امی چرخه یادگیری و آموزش برای از اونها توقف نکنه و خیلی امیدوار هستن از درس‌های آنلاین، از مکاتب زیرزمینی و حتی در حد کتابخانه‌های آفلاینی که در دست از اونها قرار میگیره، اپلیکیشن‌هایی که شما کتاب مثلا در تلگرام یا بعضی اپلیکیشن‌های ساخته شده که اونجا کتابا آپلود میشه و دسترس از اینا به طور آفلاین حتی اگه اینترنت هم نداشته باشن دسترسی پیدا میکنن. من فکر میکنم که این خودش میتونه که اما انگیزه و امید زنده نگاه کنه، اما به هر حال کافی نیست و ما باید تلاش خود بیشتر بکنیم و در کنار از اینکه میخوایم امی انگیزه زنده باشه، ولی فراموش نکنیم که مبارزه ما فراتر از محدود کردن آینده دختران در سطح آموزش آنلاین یا مکاتب زیرزمینی است. بانو امیری، اگر بخوایم در مورد خانواده ها صحبت کنیم، چقدر خانواده ها میتونه، حمایت خانواده ها میتونه در واقع کمک کنه و انگیزه و روحیه بده برای دختران؟
حمایت خانواده ها بسیار مهم و اساسی هست و در این زمان بسیار اساسی و مهمه که تمام درهای مکاتب و دانشگاه، تمام درهای آموزش برای دخترها در افغانستان بسته شده. یکی از راه‌های بسیار مهمه که خانواده ها میتونن دختران خود را حمایت و کمک بکنن. خانواده هایی که مخصوصا خودشان باسواد هستن و تحصیل کرده و آموزش دیده هستن میتونن که دخترای خود را در داخل خانه ها آموزش بتن و نگذارن که به شکل کامل از آموزش محروم باشن. اگر بتونن در خانه ها حمایت بکنن و کمک بکنن، بسیار کار اساسی و مهم را انجام دادن. یک گپ بسیار واضح است که این موضوع کامل حل کننده نیست و نمیتونه جای مکتب و دانشگاه را بگیره. هیچ خانه هر قدر که آموزش ببینن در خانه نمیتونه به اندازه مکتب و دانشگاه باشه، اما بسیار کار حداقلی هست که میتونن اگر خانواده ها بخواین دختران خود حمایت بکنن، حداقل ترین کاری ممکن هست که اینا میتونن انجام بدن. متاسفانه خانواده هایی بودن که حتی قبل از بسته شدن مکاتب و دانشگاه دخترانشون حمایت نمیکردن و اجازه ادامه تحصیل نمیدادن، که متاسفانه منجر به بسیار این شد که بسیار از مادران تحصیل ناکرده امروزه وجود داره. بنابراین حمایت خانواده ها بسیار مهم و اساسی هست، مخصوصا برای نوجوانایی که وقت آموزششان است و بسیار وابسته خانواده هستند و بدون حمایت خانواده ها یک امر ناممکن هست که بتونن آموزش ببینن. درست. حدیثه جان، قسمه که بانو ایوبی اشاره کردن، نهاد دفاع با تفاهم‌نامه‌ای که با یک مکتب امریکایی دارن 5000 بورسیه برای دخترایی که از تحصیل بازماندن از این خبر دادن. وقت خودت این خبر شنیدی چه احساس داشتی؟ چقدر امید در زندگیت پیدا شد که یک راه بالاخره باز شده و خودت میتونی جز از کسایی باشی که از این راه استفاده کنی و بتونی به اهدافی که برای آینده داری برش برسی؟ واقعا اگر راستش بخواین من اصلا نمیتونم خوشحالی خود ابراز کنم. وقتی که من شنیدم برنامه بورسیه 5000 نفری برای دختران افغانستان آغاز شد، واقعا از صمیم قلب خوشحال شدم و احساس کردم که آینده روشن‌تر در انتظار ماست. این خبر به من مثل یک امید تازه بود که به قلبم انرژی و انگیزه داده بود. این بورسیه یعنی فرصت برای ادامه درس خواندن و پیشرفت کردن، یعنی که می توانیم به آرزوهای ما برسیم و به خانواده و کشور ما مفید باشیم. و از کسایی که این برنامه را فراهم کردن بسیار زیاد سپاسگزاری میکنم، چون که این کار شما به ما نشان داده است که تنها نیستیم و کسانی هستند که به ما اهمیت میدهند. امیدوارم بتونم از این فرصت درست استفاده کنم و روزی به کسی کمک کنم همان طوری که امروز به ما کمک شد. و من میخوایم در آخر بگویم که اگر یک مرد تحصیل کند یک فرد با سواد می شود، اما اگر یک دختر تحصیل کند یک نسل را نجات می دهد. سلامت باشی حدیثه جان. بانو ایوبی، شما بیشتر در بیرون هستین و چندین سال است، من حداقل شاهد هستم، تحقیق میکنم که شما کار میکنین، دادخواهی میکنین. فکر میکنین که نهادهای بیرون، زنایی که حداقل صدا دارن، پلتفرمایی که در اختیار از اونها است، چقدر مسئولیت دارن در برابر ازی که بتانن امید خلق کنن، بتانن کار کنن و چی کار بزرگتر میتونن انجام بدن که هنوز در 4 سال انجام داده نشده؟ من فکر میکنم که ما مسئولیت ایمانی و انسانی و وجدانی ما ایجاب میکنه که اگر ما فرصت ازیر پیدا کردیم که به کشور امن بیاییم و بتانیم زندگی را اینجا ادامه بدیم، ای به این خاطر نیست که ما مثلا خیلی با خوشحالی یا با خاطر زندگی غرب اینجا آمدیم. هدف ما همی بوده اگر افغانستان رو ترک کردیم، اگر آمدیم به این کشورها، فقط و فقط به خاطر ازی بوده که صدای زنای افغانستان خاموش نشن، اما مشعل مبارزه همچنان روشن باشه. و از همه مهمتر من فکر میکنم که این مسئولیت ما هست که در حتی اگر کوچکترین روزنه ما میبینیم که اینجا میتونه برای زنان و دختران افغانستان یک فرصت ایجاد کنه، صدای از اونا اونجا بلند شد، ما باید از او استفاده کنیم. و در آخر ما میخوایم که یک تمجیدم از کار نهاد دفاع بکنم، به خاطر ازی که ما نهادهای خیلی زیاد را ما خودم شاهد بودیم که در طول سالها
حتی از دوران جمهوریت فعال بودن، ولی من فکر میکنم دستاوردهای نهاد دفاع خیلی چشمگیر بوده و خیلی اساسی و بنیادی روی همون نقطه‌ای که ضرور است باید کار شود همونجا فوکس میکنن. وقتی که من اعلان مسئله 5000 بورسیه را شنیدم و وقتی که در اعلامیه آمده بود که نه تنها این بورسیه فرصت تحصیل آنلاین برای دخترها برابر میکنه، بلکه حتی بر از اینا سند فراغت داده میشه، چیزی که به عنوان کسی که ما برای تحصیل و تعلیم دخترها در 4 سال دنبالش بودیم، با نهادهای مختلف کار کردیم، یک چیز بسیار مشکل و حتی ناممکن بوده که مثلا پوانتونا حاضر شدن یا مکاتب بین المللی حاضر شدن که مثلا در کاریکولم درسی خود با زنان و دختران افغان شریک بسازن، اما همین فرصتی که یک سند فراغت برای از دخترها داده شود این مساعد نبود متاسفانه. به اون خاطر اکثرا ما با بنبست میخوردیم و چیزی که من همیشه از دخترای افغانستان در زومکالا و صحبتایی که دارم میشنم است که خب ما درس خو میخوانیم، کوشش خودم میکنیم، اما آیا سند فراغت هم در کار است؟ آیا ما میتونیم که ثابت کنیم که ما فارغ شدیم یا سرتیفیکیت هست؟ و من فکر میکنم خود از این برای ما انگیزه دخترها بیشتر میافزاید و امیدوار هستم که نهاد دفاع در کنار از این که بورسیه‌های آنلاین گرفتن موفق شود که یک تعداد بورسیه‌های حضوری برای دخترها فراهم بتونن که تعدادی از دخترها بتونن از افغانستان بیاین بیرون و ادامه تحصیل بدن و این مبارزه همچنان ادامه داشته باشه. و یک پیامم برای دختر خانمایی که داخل افغانستان هستن به شمول مریم جان که اینجا نشسته میخوایم برشانی پیام داشته باشم که لطفاً با پروپاگاندا و تبلیغات منفی که در فضای مجازی صورت میگیره علیه حرکت زنان، علیه فعالیت زنان که کوشش میکنن به اینا، مثلا به دخترای داخل بارها بر ما تماس گرفته که آیا نشستایی که شما دارین این نتیجه میته یا نمیته، آیا اینا به درد ما میخوره یا نمیخوره. ولی من اینو براتون میگویم که حتی یک پرس کنفرانس معمولی هم حتما به درد زنان و دختران افغانستان میخوره، به خاطر از اینکه جهان در یک جنگ خبرهای بد و بدتر در رسانه ها قرار داره و اگر امی صدای زن افغان از پلتفرم‌های مختلف، کنفرانس ها، پرس کنفرانس اینا بار و 1000 بار روی همون موضوع صحبت نشه، من فکر میکنم که افغانستان فراموش میشه و وظیفه ما ای است و ما میخوایم این را بگوییم که ما نمیگذاریم که افغانستان و دختران افغان فراموش شوند و امید من ای است که شما لطفاً امید خود از دست ندین و از کوچکترین فرصتی که برای شما پیش میآید حتما استفاده بکنین و نگذارین که اینمی فاصله که بین شما و آموزش پیش آمده شما را از یاد گرفتن دور بسازه. شما از اینترنت استفاده کنین، از موادی که در اینترنت است استفاده کنین، به خاطر از اینکه طالب رفتنی است، این وضعیت تا آخر ماندنی نیست و نباید شما عقب بانین. به اون خاطر یک مسئولیت به خود شما برمیگرده که باید کوتاه نیاین و از اون کوچکترین دسترسی که دارین استفاده خوب بکنین. بسیار تشکر بانو ایوبی. قسمی که شما گفتین با وجود تمام محدودیت هایی که وجود داره، چیزی که ما را در دفاع شگفت زده ساخت بعد از اعلام این خبر ای بود که ما اپلیکیشن های زیاد دریافت کردیم و این نشان میده که چقدر دخترها هنوز انگیزه دارن برای یاد گرفتن و وقت بحث سند مطرح میشه به گفته شما به می شکل وقت یک دختر به این باور میرسه که ما وقت ما ضایع نمیشه، در کنار از این که من یاد میگیرم من یک سند معتبرم میتونم داشته باشم که وقت طالب میره برویت از او سند من میتونم وارد دانشگاه شوم، این ممکن است برایشان بیشتر انرژی مثبت بده. میخوایم که به عنوان پرسش اخیر از حدیثه جان بپرسم که چقدر خبر شدنی که شما در کنار از اینکه درس میخوانین سند دریافت میکنین با شما خوشایند بود و آخرین گپایی که فکر میکنین هنوز در هیچ جایی نگفتین، این فرصت است که گپای شما رو بشنویم. خب من در پهلویی که سند دریافت میکنم واقعا امید و انگیزه ایم بالاتر میشه، چون من وقتی که در اینجا درس بخوانم بتونم که درس های خود را ادامه بدم و بالاخره یک سند دریافت کنم، این به من افتخار بزرگی است و امید و انگیزه مرا بالاتر و بالاتر میبره و ما واقعا به این مکتب و به این بورسیه افتخار میکنم
و واقعا خوشحال هستم که میتونم در این شرایط سختی که فعلا در افغانستان هیچ امکانات نیست، نه کورس است، نه مکتب است، نه کدام چیز دیگه است. من میتونم از این طریق بهترتر درس خود ادامه بدم. تشکر. بانو امیری، قسمی که بانو ایوبی و حدیثه جان هم اشاره کردن، ایجاد کردن فرصت‌های تحصیلی برای دخترها، قسمی که نهاد دفاع اعلام کرد فرصت تحصیل بورسیه برای 5000 دختر را مساعد ساخته. اگر نهادهای دیگه هم به این فرصت‌ها، به این روند ادامه بده، فکر میکنین چقدر میتونه مؤثر و تاثیرگذار باشه و چقدر میتونه کمک کنه برای دخترانی که علاقه برای یادگیری هستن و کسایی که هنوز دوست دارن یاد بگیرن و به مکتب برن؟ قطعاً که بسیار مهم و اساسی هستند. از دو جایی که ما در اکثر صحبت‌هایم به این موضوع اشاره کردیم که صحبت کردن کافی نیست و ما نیاز است که دست به کار شویم. نیاز هست که یک کاری انجام بدیم. فرصت آموزشی را خود ما باید ایجاد کنیم، چون امر ثانی قرار نیست اتفاق بیفته. ایره همگی ما به طور کامل میفهمیم که امر ثانی که ما منتظرش هستیم اتفاق نمیفته. اگر اتفاق میافتاد در 4 سال امر ثانی اتفاق میافتاد. پس بنابراین نیاز است که خود ما دست به کار شویم، فرصت‌های آموزشی را ایجاد بکنیم. شاید نتونیم که بر همگی یک مکتب آموزشی نمیتونه بر همگی چندین میلیون دختر افغانستان بتونه آموزش بده، یا یک شخص شاید نتونه، ولی اگر همگی ما کم کم تلاش کنیم، از حداقل ترین کارهایی را که میتونیم شروع بکنیم، میتونیم زندگی‌های زیاد را تغییر بدیم. مثلا خود امروز 20 شاگرد را حداقل یا 30 شاگرد را میتونم تدریس کنم و این بر من حس خوبی را میده که شاید اگر نتونم تعداد زیاد را کمک بکنم، به تعداد زیاد تدریس کنم، حداقل بهتر از است که به هیچ کسی کمکم نرسه. بنابراین بسیار مهم است که مراکز آموزشی یا فرصت‌های آموزشی در کل ساخته شود و حمایت صورت بگیره و این بسیار خوب است. حتی از بسیار از مراکز آموزشی که ساخته شده بر ما امیدوار کننده است، چون که خیلی به شکل پروفشنال و عالی ساخته میشه که حتی مکاتب قبل از اینکه بسته شوند با او مواد درسی و او سطح تحصیلی خوبی نبودن و امیدوار هستم که هر چیز زودتر به شکل کلی تمام دخترای افغانستان بتونن که به آموزش دسترسی داشته باشن. ممنون از حضور شما مهمانان گرامی، بانو نیلوفر ایوبی، بانو حدیثه و بانو فاطمه امیری.